نداشتم. فکر نمی کردم یه خری پیدا کنم. خدا پیدا کردم. خدا را شکر. چه میکنید؟ من داریم به سوی شامات میرفتم. در مسیر راه را گم کردم. خدا میکردم یه نفری را پیدا کردم. خدا را شکر. از قابلم جان ماندم. به سمت کوفه میروم برادر. از کدام قبیله هستی برادر؟ من از قبیله بنی املت هستم. بنی املت؟ ما بنی تخم مرغی هستیم. ما سالها هست که سر تخم مرغ نزا داریم. خوب شد شما را دیدم. شنیدم نام قبیله تان را تغییر داده. آری بروز کرده ایم. آری چون تخم مرغ رو به افزایش است قبیله ما هم دارن رشد میکنه. آری چه خبر دیگر؟ ما چیزی همراه خود دارید؟ برای چه؟ من 3 قرص نان دارم بابا. آری نان دارم. 5 قرص نان دارم. آری 5 قرص نان؟ 5 قرص نان. اگر اشکالی ندارد بیا. بشین. کجا بشین؟ من میگویم کجا بشین. ممنون. من سفره است. آری من میگویم هر جایی که من بفرمایید. بذارید. هیچ چیز برادر. خدایا نصیب ما بایستی بشه. برو مرتب بیایی من سفره رو بکشون. خدا مرگ بده. بنشین. خدا را ندهد. تازه نشسته بودم که نان بخورم. خوب است. خدا چرا سر راه من این 5 قرص نان من آوردم. با هم میخوریم برادر. من هم 3 قرص نان. بخوریم. بسم الله. خدا این آمده است این نانهای ما را بخورم. این این آدمی زد چیست؟ در بیابان بیابانف او کی؟ او نمیدانم. تو ببینم که من نمیخورم. گناه دارد از من. خرید آبیز سلام خوش آمدید. سلام برادر. اینجا چه میکنی؟ شما اینجا چه میکنی؟ ما در بیابان گم شده بودیم. تو ما مرا امید پیدا کردن اشترانی را هم نداشتن. ما را دارد. بیا اینجا. لطفاً میروی برادر. به سمت شامات میروم. شامات الان شامت را بخور بعد برو. تاریک از گفت میشوی. شام این نهار گفته خیلی طول میکشد. به این زودی از شام خبری نیست. ما بنی تخم مرغی هستیم. من هم از قبیله بنی املتم. شما نکن از بنی چنبتیانی. از بنی چنبتیانی. میگویند بنی املتیان و بنی تخم مرغیان از اولش هم سفره‌دار بودن. به کدام سمتی روی؟ بنشینیم غذا. به کدام سمتی روی؟ برادر جناب کن. وایسا. برادر از همین راهی که آمدی مستجب سمتقیم برو به سامار میروی. عاشقاً میروم برادر. بابا همین میامد اینا ندارد. اینقدر خسیس نباش. برادر بنشین. بفرمایید برادر. پس بذار من بگویم کجا بنشینم. بذار بگو. این سفره‌ام را پر کنم. مهمان را تکریم کن. ای خسیس. بنشین وایسا. دو ددرجی اینجا. 1 ثانیه عقب. حالا چه فرقی میکنه؟ فرقش را می‌فهمی. چه بود من دیگر؟ این برته اینقدر مردم آزاری نکن. یا این برته. خودتان هم باید تجربه کنید. یک ساعت شدی خارپشت. کاری که درون من برود درون شما نرود ایبر. بسم الله برادر بفرمایید. از این نونهای فرضی بخورید. نوش جان. از کدام قبیله آمدی؟ من از قبیله بنی املت هستم برادر. مهمان است. بفرمایید. همین نانه‌های ما را می‌خورد. از چیزی ندارد برای ما. اینها را هم برای تو اینقدر غذا می‌خوری چرا چاق نمی‌شوی؟ با حفظ و ولع میخورد. نه من انگل دارم. نمیدانم بایستی بده آزمایش. آزمایش؟
اگه دشمن شد همون همه اینا های ما را خود تشکر دست خدا به همراه هم برای راحت را ادامه باشی برادر. تو را به خدا می سپارم. خداحافظ شما. خداحافظ. من هم برای زحمت‌های شما این 8 سکه برو راحت را ادامه بده. همین آنهای ما را خود تقدیم شما میکنم. 8 سکه دینار طلا خاطر زحمتی برادر ما رویم میدهد تو را تکریم کردیم. من هم رو میدهد کیسه پول از یا جورابه تو بالا خدا خیرت دهد. از این و شما از شما از برو دور بزن برو سمت خانه خداحافظ. مستجب سمتقیم برو این چه کاری بود کردی؟ بیا اینجا ببینم. سکه هست دیگر چرا این میهمان را آزار میدهی؟ من آزارش نمیدهم مردم آزار. تو خودت مردم آزار بیا اینجا چرا سکه ها را گرفتی؟ بیا اینجا ببینم. 8 سکه داده است گفته بین خودتان تقسیم کنید. خیلی خوب است. خیلی خوب خدا به او برکت. دیدی گفتم طعام بدهید برای خدا روزی رساند. همین نانهای ما رو خودی نه حق برادر، ماست. نه برادر. 8 سکه داده است. 4 سکه از آن من 4 سکه از آن نه برادر، من قبول ندارم. من 5 قرص نان داشتم. تو چند قرص نان داشتی؟ چه ربطی دارد؟ خودش گفت بین خود تقسیم کنید. 8 تقسیم بر 2 4 نه برادر، من 5 قرص نان داشتم. 5 سکه از این آن من. دوره نمی شود. 4 سکه از آن من 4 سکه از آن تو. نه برادر، 5 سکه از آن من 3 سکه از آن تو. کجا درس خوانده ای؟ مگر در مسجد ملا حیدر تو درس خوانده ای؟ نه برادر، بیا اینجا ببینم. 4 سکه از آن من 4 سکه. 8 تقسیم بر 2 اینجور فایده نداره. 4 می شود. نمی شود 4 می شود. اینجور باید به نزد کسی برویم که او از همه بهتر قضاوت میکنه. در این بیابان بی آب و علف خلق پیدا نمیشد پیشی که رو بریم. در این بیابان نه ملعون به سمت آبادی که رسیدیم آنجا رو میگویم. به نزد بزرگی خواهیم رفت. نزد فرد با کرامتی خواهیم رفت. چه کسی را تو میگی؟ نزد همان که وجه الله است، همان که ید الله است، همان که عین الله است. ندیده ای، نشنیده ای. او را چه کسی را تو میگویی برادر؟ تو ذهنت عقب مانده برادر. آری نکند پسر عم رسول الله را میگویی. آری مولایم علی ابن ابی طالب را میگویم. آری که اغذای امت است، همان که جان پیغمبر است، همان که همسر کوثر است. علی را میگویم برادر. آری من همون را در قضاوت قبول دارم. پس به نظر او میروی ما را قضاوت کنم. اگر مولایم گفت 4 سکه از آن تو 4 سکه از آن من قبول میکنی؟ حتما قبول خواهم کرد. اصلا همه را به تو بدهم. مولایم را میخواهم به تو بشناسم. عدالت را بفهمی برادر. من عدالت علی را قبول دارم. به نزد خانه مولایم برم. به نزد خانه مولا کجاست خانه‌اش؟ مولا اون طرف جا به جا شده. اون طرف در به خانه مولا رو گویا میبینم. مثلا ما داریم به در خانه مولا. کجاست؟ این پرده هم خیلی قشنگه است. در خانه داره. در بزنیم به در خانه مولایم رسیدیم. بهتر است در قلباب کنیم تا مولایم بیاید. صبر کن برادر. این چه طرز در زدن این چه طرز در زدن است؟ در مادرهای دیگر فرق دارد. در خانه‌های دیگر چه فرقی می‌کند؟ در خانه افرادی که پیغمبر چند ماه می آمدن و می گفتن السلام علیکم یا اهل بیت النبوه، با احترام وارد می شدن. این چه طرز در زدن است برادر؟ باشد هر چرا تو میگویی باشد. منتظر میمانیم تا مولا بیاید. سلام علیکم برادران. این که قنبرک خودمانه. غلام علی چه شده برادر در خدمتم؟ سلام
اذیت نکنید اینها را. قنبر جان چقدر شکسته شده ای؟ دیگر مشکلات روزگار است. دوران شده دقل داد. جدا؟ ایراد نداره. مشکلاتی هست بگید خدا خیرت ده. اگر مولایم به سر کار می آمد که اینگونه نمیشد. حیف این جماعت که مولایش سوالی کنید. دارید، مطلبی دارید. آری قنبر جان، من و این مرد در بیابان داشتیم میرفتیم. مرد سومی بر ما وارد شد. میخواهد جریان خارهای بیابان را هم بگویم. من میگویم من این در بیابان 2 نفر بودیم. 5 گرسنه‌ام این داشت، 3 گرسنه‌ام من. یک آدم از لنگم به ما اضافه شد. نانها را خوردیم. موقع رفتن 8 سکه به ما داده است. من میگویم 4 سکه از آن من 4 سکه از آن این میگوید نه من 5 سکه میخواهم. من میگویم من 5 قرص نان داشتم 5 سکه به من میرسد. این 3 قرص نان داشته از چند سکه او برسد؟ 3 سکه. خب این موقع رفتن به ما گفت بین خود تقسیم کنید. من میگویم 4 قرص. من این سوال شما و این مسئله شما را از مولایم علی میپرسم و به شما ارائه خواهم. خدایت خیلی سلام ما را به مولا برسان. قنبر بیا تا قبل از این کارا قضاوت کنه بیا با هم بسازیم. باشه تو آجر بده و ملات بسازی. آزرچی بیا اگر قبول کنی 4 سکه از آن تا 4 سکه از آن من قول میدهم برایت یک شتر 2 کوهانه رینگ اسکورت بدون رنگ شاسی بلنده برفا کن برای شما بخرم. این چه حرفیست میزنی؟ من با همان سکه 2 قاطر برای تو میخرم. چه قاطری؟ از اون قاطرهای سفارشی، از اونهایی که کارت یونجه هم دارد. خیال جمع باشی سوارش رو تو رو به کوها ببرم. به من قاطر میدهی؟ آری به تو اولا هم نمیدهم، به من میخوای قاطر بدهی؟ سب کن ببینیم مولایم چه میگوید. سب کن ببینیم مولا میآید دمانم. سلام علیکم. سلام برادر سنت را میبینم مسرور میشود. سلام من سوال شما را از مولایم میپرسم. من گوشهایم ضعیف است. قبل از اینکه بخوام جواب رو خدمت شما ارائه بدهم میخواهم از جمع بپرسم، از کسانی که در اینجا نشستن. به نظر شما دقت کنید 8 سکه هست. چند از این 8 سکه برای آقا میرسد و چند سکه برای آقا؟ خب معلوم است دیگر 4 سکه ها رو تقسیم کنیم، یعنی 4 سکه به این آقا بدهیم و 4 سکه به این آقا، یا باید سکه ها رو 5 بر 3 کنیم، یعنی 5 سکه به این آقا چون 5 قرص نان داشت و 3 سکه به این آقا چون 3 قرص نان. اونهایی که میگوین 5 سکه من دستشان بالا کی میتواند؟ چه آدم‌هایی آنها که میگویند 4 سکه من بهشون 1 سکه خواهم داد. کدام؟ شما را در قوه قضایی استخدام خواهم کرد. اونهایی که به من رأی بدهید. جواب را میدانند بگن. کسی هست که جواب را بداند؟ خب معلوم است دیگر 8 تقسیم بر 2 میشود 4. اینها را بلکن مولا چه گفتن؟ اما الان بقیهشان چه میگوین؟ همه را بده هم به من کیا موافقن؟ هیچکی. شما با چی موافقی؟ مردای قبرستان هم با تو موافق نیست. نه اینگر گستاخی نکن. اما جواب مولای علی علیه السلام نسبت به این سکه ها، ببینید ما در کل چند قرص نان داشتیم؟ خب 8 قرص نان. 8 قرص نان. 3 قرص نان مالی آقا و 5 قرص نان مالی آقا. خب چند نفر بودن؟ 3 نفر. اگر ما هر قرص نان را 3 قسمت کنیم، این آقا چند قرص نان داشته؟ هر قرص نان چند تکه نان داشته؟ 3. خب حالا هر قرص نان رو میخوایم 3 تیکه کنیم، میشه چند قرص نان؟ چند تیکه نان؟ میشه 9 تیکه. یعنی 9 تیکه نان مال آقا بود. این آقا چند قرص نان داشت؟ 5 تا. خب هر قرص نان رو 3 تیکه کنیم میشه چند تیکه؟ 15. خب در کل میشه چند تا؟ 24 تیکه نان. چند نفر بودن؟ 3 نفر. یعنی هر نفر چند قرص، چند تیکه نان خورده؟ 8 تیکه. کجا معلومه؟ این آقا 9 تیکه نان داشت. 8 تیکه نانش رو خودش خورده.
یعنی یه تکه نان این چگونه قضاوتی؟ این آقا 15 تکه نان میشه و خودش چند تکه نان را خورده؟ 8 تکه. میماند 7 تکه نان که برای مهمون گذاشته. پس ما از این 8 سکه باید 1 سکه رو به این آقا بدهیم. چگونه قضاوت کنید؟ یا مولایم قضاوت را نمیخوام برادر. 7 سکه. من 7 سکه این است قضاوت مولایم علی علیه السلام که واقعا به عدالت قضاوت کردن بین شما. ای مرد، این سکه ها برای من ارزشی ندارد. میخواستم قضاوت مولایم را بفرستید. خدمت شما مرخص کنم. سلامت باشید. سلام باشه. کمبر گئے بیا اینجا مرد. با هم دوست باشید. مستم قلندر. این سکه ها را هدیه به تو خواهم داد. میخواستم عدالت و قضاوت مولایم علی را من آدم حرام. نعره حیدری یالی سلامتی امام زمان صلوات. آمد